خیلی از پلیرهای بازی GTA V این راز رو توی بازی نمیدونن. بریم ببینیم تو هم میدونستی یا نه. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم همین الان لطف کنید این ویدیو رو لایک کنید، کانال منو سابسکرایب بکنید و زنگوله‌اش هم لطفا فعال بکنید. بریم سراغ ویدیو. Let's go. خب بچه‌ها لوکیشن این رازمون توی بازی GTA V دقیقاً اینجا قرار داره. دقیقاً اینجا. توی بازی توی روستا هستش و اینجا بالای شهر قرار داره و توی روستای بازیمون هستش. یه روز خیلی ترسناکه. وقتی که وارد این مغازه میشید میاید تو و این درم باز میکنید، میاید و توی این اتاق یک راز خیلی برگریزونه، خیلی هم ترسناک از نظر خودم. ما میتونیم اینجا یک رد پایی یعنی یه رد کفش خونی رو مشاهده بکنیم که قرمزه و خونیه و تا اینجا رفته. ببین تا کجا اومده. و خیلی ها میگن که این رد پای خونی مال کاراکتر نیکو بلیک داخل GTA IV هستش. خب راست هم میگن. ببینید اینجا توی همین این مکان یه دونه تابلو میبینیم که یک شخصیتی داخل یه ماشینه که نیکو بلیکه. واقعا عجیب بود. اگه برات عجیب بود لایکش کن.